رسانه اینترنتی نایت مووی با افتخار تقدیم می کند. Hugh Fraser. Philip Jackson. Pauline Moran. قطار سری و سیر. بله آقا. سلام. تازه اومدین اینجا، اینطور نیست؟ شما کسی رو میخواستین ببینین؟ بله همینطوره. در واقع برای همین اومدم. میخوام چند کلمه‌ای با همسرم صحبت کنم. صبح بخیر. یک سویت لطفاً. چه مدت افتخار پذیرایی از شما رو خواهیم داشت آقای کنت؟ درست نمیدونم. من کاری در لندن دارم که نمیدونم چقدر طول میکشه. گل فروشی نزدیک هتل هست؟ بله. عالیه. سویت شماره 30. فلورانس اومدی؟ لعنت بر شیطون، تو اینجا چی کار میکنی؟ نمیخواد تو رو ببینه. فکر میکنم نامه ای که وکیلش برات فرستاده این موضوع رو روشن کرده باشه. مطمئنم هیچ کدوم از ما حاضر نیستیم به خاطر آشکار شدن اسرار خانوادگی فلورانس رو ناراحت کنیم. از اینجا برو. روپرت، حد زدم تو اومدی. لزومی نداره با اون حرف بزنی. دیگه نمیخوام ببینیش. من میخوام باهاش حرف بزنم پدر. فقط یه لحظه لطفا. بسیار خوب. فقط یه لحظه. بعدش باید از این خونه بری. اون هیچ وقت از من خوشش نمیاد. پناه بر خدا. نمیتونی بفهمی چرا؟ ببینم فلورانس، فقط طلاق این چیزیه که تو میخوای؟ بله روبرت. علت این که میخوام با تو صحبت کنم اینه که میخوام کاملا مطمئن بشی که من تو رو دیگه از زندگیم خارج کردم. خداحافظ روپرت. صبر کن فلورانس. اگه واقعا میخوای اینطور باشه من حرفی ندارم، ولی الان من در شرایط دشواری قرار دارم. مشکل مادی داری؟ یه پنی هم بهت نمیدم. تو مدت‌ها با پول من زندگی کردی ولی دیگه تموم شد. ولی به نفعته که به من کمک کنی فلورانس. ارزش سهام در سیدنی موقعی تعطیل شدن بورس چقدر بود؟ گوش کن. گزارش زمین شناسی عالی. از این بهتر نمیشه. میدونی اون شاید از کجا سرچشمه گرفته؟ پاریس؟ کیا تو پاریس داری؟ گوش کن تانی. بذار بانک تعطیل بمونه. گزارش واقعی که منتشر بشه ارزش سهام بالا میره. آره درست.
گوش کن پارو، اون سهامی که هکت به من توصیه کرد بخرم یادت هست؟ سهام هستینگز؟ گروه معدنچیان استرالیایی معادن یلوکریک گفت اونها دارن ذخایر زیادی کشف میکنن. نگو هستینگز، تا 5 شیلینگ تنزل کرده. در واقع 3.6. فکر میکردم تو راجع به بورس چیزی نمیخونی. من نمیخونم هستینگز، روانشناسی میدونم. آقای هکت از اون اشخاصیه که ما بهشون میگیم خوشبین مادرزاد. تنها دفعه‌ای که با هم ملاقات کردیم با اطمینان کامل به من گفت که بعد از ظهر بارون نمیاد، برای اینکه من خیال دارم به گاردن پارتی برم. آره یادم میاد، بارون شدیدی هم بارید. یه آقایی به اسم گوردون هالیدی اومده شما رو ببین آقای بارو. گوردون هالیدی؟ بگین بیان تو خانه بلم. این همون گوردون هالیدی استرالیاییه. بله، میلیونر خود ساخته پرجلال و جبروت. اون رئیس معادن یلوکریکه، میتونم باش مشورت کنم؟ هستینگز من بهت اجازه نمیدم حرفی بهش بزنی. آقای هالیدی اومده اینجا با ما مشورت کنه، میفهمی؟ آی پوارو، لطف کردیم منو بدون تعیین وقت قبلی پذیرفت. اختیار دارید مسیو هالیدی، خوش آمدید. من چه خدمتی میتونم بکنم؟ راستش من در وضع ناراحت کننده قرار گرفتم. Flowers from Monsieur le Comte again, madam. Not more of them. What does he say this time? I'm desolated not to have heard from you. Can it possibly be that I am condemned to take tea alone? Have pity, my lovely Florence, have pity. He hasn't changed one bit. Well, I could do with a bit of cheering up. گوش کن آقای پوارو، خرجش اصلا مهم نیست. من میخوام از شر اون خلاص بشم. کار پوارو این نیست که شر اشخاص کم کنه مسیو هالیدی. اون نه تنها انگلیسی نیست مسیو پوارو، بلکه فرانسویه. تازه فرانسوی هم نیست، یه فرانسوی عوضیه. میدونین تحملش برای فرانس سخته. همه میدونن که اون دختر تنها وارث منه. این باعث شده که آدمای کاسلیس به طرفش بیاد. این کنتروشفور هم یکی از همون کاسلیس هاست؟ بله، به محض اینکه در پاریس باش آشنا شدم متوجه شدم چه جونه بریه. البته فرانس فکر کرد اون آدم بسیار خوبیه. دور کردن فرانس از اون برای من کار مشکلی بود. دلم میخواست با یه شخصیت محترمی ازدواج بکنه. شخص شریفی مثل روپرت کرینگتون. او بله، از شاله در آمدن تو چاه افتاده. حالا درست موقعی که فرانس داره از دست اون خلاص میشه سرکله آقای کانت پیدا شده. در هتل آدلفی اقامت داره. پول زیادی خرج گل میکنه. پوارو تو کار تحقیق کردن درباره شوهر آینده خانم ها نیست آقای هالیدی. نمیتونم به شما کمک کنم. شما هی به من میگین تو چه کارایی نیست یا آقای پوارو؟ نمیشه این آدم احمقو برای من زیر نظر بگیرین؟ شما پدر نیستین آقای پوارو. شما نمیدونین دستنهای دختر بزرگ کردن چقدر مشکله، در حالی که نه همسری برای صحبت کردن است نه کسی برای مشاوره. بسیار خوب، من اون شخصو براتون زیر نظر میگیرم. میتونم بهتون بگم نیم ساعت دیگه اون کجاست و اگه حدسم اشتباه نباشه فلورانس هم اونجاست. شما به کرافت نمیدین؟ این ماه کرافت دیدنی ترین جای لندنه. نه، اینطور نیست. وقتی از پاریس رفتین من ناراحت شدم. باید بگم دلواپس شده بودم. از بابت پاریس متاسفم. پدر من آو، پدر شما. تصور میکنم این دفعه نظر پدرتون درباره من عوض شده باشه. چرا؟ این دفعه چه چیزی فرق کرد؟ من شغل مهمی دارم. فکر میکنم مؤسسه بانک ملی پاریس دارای اعتبار زیاده. اینم مدرک من.
خب استیز، بگو ببینم نسبت به این کنت بسیار موقر چه نظری داری؟ راستش من نظر خاصی ندارم. تیپش که بد نیست. تیپ فرانسویه، یعنی یه مرد کاملا شسته رفته. یه فرانسوی. همینطوره، درسته. نمونه ای از مردای هم تیپ خودش. اسناد بهادار؟ بله، به ارزش 20,000 پوند انگلیسی. وقتی بانک تا این اندازه به من اعتماد داشته باشه، پدر شما هم خواهد داشت. ممکنه. این اسناد ارتباطی با یه معامله بزرگ تجاری داره؟ فردا در این مورد با هم صحبت خواهیم کرد. متاسفانه من فردا نیستم. به تعطیلات آخر هفته میرم. حدود 1 ماه پیش دعوت شدم. بله. من چطور میتونم تا 3 روز دیگه در یک سویت زندانی بشم، در حالی که در لندن کاریم ندارم؟ خب به عنوان هواخوری تا ایستگاه راهن که میتونی بیای. من با ترن 12 و 14 دقیقه از پنینگتون حرکت میکنم. برای خداحافظی میتونی تا ایستگاه راهن بیای. یه سفر 3 روزه است. Which of the jewels shall I pack, madam? Oh, I can't decide. I'll take the jewel case with everything. Do you think that's wise, Miss Florence? Florence, just... Oh, do you have to wear those? With this? Don't be silly, Father. Pack these, Jane. Do you have to take them all? Daddy, you really do have to stop worrying about me. Be a dear. Help Jane with the cases. $150,000 سهم کند. 150,000. شرکت استخراج معادن یلو کریک. وقتی ارزش سهام به 1 پوند رسید بفروشیدش. اینم وثیقه من. Careful with that, we'll have him on. قطاری که در سکوی شماره 1 توقف کرده قطار سری و سیری است که در ساعت 12 و 14 دقیقه حرکت خواهد کرد. توجه کنید، قطاری که در سکوی شماره 1 توقف کرده قطار سری و سیری است که در ساعت 12 و 14 دقیقه حرکت خواهد کرد. مطمئنین که نمیخواین من پیش شما بمونم مادام؟ کاملا مطمئنم. شما برو جای خودتو پیدا کن. شما منتظر کسی هستین؟ معلومه که نیستم. اصلا چرا باید باشم؟
ببخشین، شما میدونین این ساعت درسته یا نه؟ من به ساعت اهمیت نمیدم. فوارا هست؟ من میخوام بلافاصله اونو ببینم. ببخشید آقای هالیدی، کجا؟ فلورانس ناپدید شده. شما باید یک کاری بکنید، مثل اینکه دود شده رفته هوا. آروم باشید آقای هالیدی. چطور میتونم؟ من میدونستم این اتفاق میفته. بگید ببینم چی شده. اون به تعطیلات آخر هفته میرم. الان خدمتکارش از بریستول به من زنگ زد. قرار بود اونجا ترن رو عوض کنه، ولی فلورانس از ترن پیاده نشده. اون به شما نگفته چه کاری داره؟ نه فقط به خدمتکارش گفته با اولین قطار برمیگرده بریستول، بعدم به سفرش ادامه میده. خب این چیزی نیست که باعث نگرانی بشه. اینی که گفتم مربوط به 3 ساعت پیشه، هنوز اثری از اون نیست. اینطور. چیزی که منو نگران کرده اینه که وقتی خدمتکارش در بریستول به کوپه اون میره، یه مرد اونجا بوده. اینجا ایستگاه پلیموت. ترنی که همکنون به سکوی شماره 1 نزدیک می شود ترن 12:14 است که از پرینگتون حرکت کرد. ترنی که همکنون به سکوی شماره 1 نزدیک می شود ترن ساعت 12:14 است که از پرینگتون حرکت کرد. لطفاً بلیتا. برای چی باید این اتفاق بیفته؟ تو مرد باهوشی هستی، تو بگو. دوست عزیز، من خیلی متاسفم. قاتل پیدا کن پوارو. من تو رو مرد ثروتمند نمی‌کنم. ولی دیگه دوست من، مسئله پول مطرح نیست. باور کن تا وقتی قاتل تسلیم عدالت نشه من آرام نخواهم نشست. چیزی که الان مهمه اینه که من هرچه زودتر با خدمتکار صحبت کنم. اون الان تو اتاق غذاخوری، پلیس داره ازش سوالاتی میکنه. من که گفتم اصلا صورتشو ندیدم. باور کردنش کمی سخته. خانم کاری کرد که من نتونم اونو ببینم. خانم کرینگتون. وقتی ما به بریستول رسیدیم اون در کوپه خودش ایستاده بود و تمام چمدوناش تو راهرو بود. من یه لحظه اون مرد رو دیدم در حالی که پشتش به من بود. خب شما حتما متوجه چیزی شدین؟ بهتون که گفتم اون بلند قد بود. کت و شلوار مشکی پوشیده بود و فکر میکنم حتی مطمئنم که موهاشم مشکی بود، ولی بیشتر از این چیزی به یادم نمیاد. سلام پارو. کسی؟ شنیدم که شما اینجا هستین. ماجرای وحشتناکه. درسته سرباز راست، یک تراژدی واقعی. اگه ممکنه از ممازل سوالی بکنم، اون شخص به نظرتون آشنا نیامد؟ نه اصلا، اونو نشناختم. اون شوهر خانم کرینگتون نبوده؟ راستش من فقط یه لحظه دیدمش. شایدم شوهرش بوده. شما تا به حال شخصی به نام کنت قشفو دیدین؟ نه آقا. خیلی متشکرم ممازل. بعد از اینکه شما یک لحظه اون مردی رو که ممکنه قبلا دیده باشین یا ندیده باشین دیدین، چه اتفاقی افتاد؟ بهتون گفتم خانم کرینگتون به من گفت توی ترن کار داره و من باید چمدونا رو ببرم بیرون و منتظرش بشم. آقای هالیدی به من گفت که خانم کرینگتون مقدار زیادی جواهر همراهش داشته که در یک جعبه آبی رنگ گذاشته بوده. شما اون جعبه رو با چمدون‌ها از ترن خارج نکردید؟ نه آقا، اونو پیش خودش نگه داشت.
خب نظر شما چیه پارو؟ به عقیده من اون جبهه آبی رنگ همراه جسد کشف نشده. این 100% درسته، ولی توجه داشته باشین که این چیزی رو ثابت نمیکنه. به هر دلیلی قاتل رو کشته باشه خیلی احمق بوده اگه جعبه پر از جواهر رو همراه خودش نبرده باشه. شاید اونو برای منحرف کردن ما با خودش برده. تاکسی؟ وقتی در پلیموت جسد کشف شد چند ساعت از کشته شدنش گذشته بود؟ دکتر گفت حدود 3 ساعت. بعد از بریستول قطار در وستون توقف میکنه، بعد دیگه توقف نداره تا ترانتون. طبق نظر پاتولوژیست اون بلافاصله بعد از اینکه قطار وستون رو ترک کرده کشته شده، شاید هم قبل از اون. قبل از رسیدن ترن وستون؟ ممکنه. ترنی که به پلیموت میره در ساعت 12 و 14 دقیقه از پدینگتون حرکت میکنه. 12 و 14 دقیقه درسته. هستینگز با یک سفر تحقیقاتی به غرب کشور موافقی؟ ایستگاه وستون درست به موقع ساعت 3 و 25 دقیقه است. عالیه. به طور دقیق 35 دقیقه بعد از حرکت از بریستول، یعنی در زمانی که خانم کرینگتون زنده و سالم. سوال اینه هستینگز که آیا در این لحظه خانم کرینگتون زنده و سالم بوده؟ و اگه زنده و سالم بوده آیا در ترن مونده؟ یا اینکه از ترن پیاده شده تا روی سکو قدم بزنه و هواخوری کنه؟ و آیا کسی دیده که اون این کارو بکنه؟ پرسیسونو. شاید بتونیم از باربرها سوال کنیم. بله ما میتونیم، یا احتمالاً میتونیم. روزنامه آخرین خبر. روزنامه. معذرت میخوام. نه متشکرم. پیداست که پسر باهوشی هستی. درسته، مادرم هم همینو میگه. گوش کن، دلم میخواد سعی کنی یادت بیاد یه روز درست در همین موقع یک خانمی رو ندیدی که از ترن پیاده بشه؟ یک خانم با قیافه متوسط که یک کت و کلاه آبی داشته باشه. شاید هم ازت روزنامه خریده باشه. مقصودتون خانم استرالیاییه؟ پس اون یادته؟ چطور ممکنه بعد از اون همه داد و بیداد اونو فراموش کرده باشه؟ داد و بیداد؟ بله، اون اصرار داشت یه روزنامه که تازه از زیر چاپ در اومده بخره. هر روزنامه باشه. من گفتم فقط روزنامه صبح دارم، ولی اون باور نمی‌کرد. حیف و سرم میگفت من باید پیدا کنم. متوجه شد. دلیل اینو که میخواست هر طوری شده یک روزنامه تازه از زیر چاپ در اومده رو بخره، به تو نگفت؟ نه، اون خانم هی میگفت. اون خیلی عصبانی بود و هی برمیگشت به ترن نگاه میکرد، مثل این بود که یه نفر توی ترن منتظر. و بعد هیچی، همینطور ادامه داد تا موقعی که نزدیک بود ترن راه بره، یعنی یه راه بیفته. بالاخره تونست بوده و بپره بالا. خیلی ازت متشکرم. روزنامه‌های صبح، روزنامه‌های بعد از ظهر، چاپ صبح، چاپ بعد از ظهر. عالیه خانم لمون، میدونستم که اونا رو تهیه میکنید. مشکلات برای از بین بردن به وجود اومدن آقای پوارو. مشکلات برای از بین بردن به وجود اومده. چه طرز فکر قابل ملاحظه‌ای؟ خب استینگز، بیا اینا رو بین خودمون قسمت کنیم و بعد به دقت بررسیشون کنیم. سربازرس جک،
سلام سرباز راست. بارو چه خبر شده؟ دنبال کار میگردین؟ من میدونم با اون پسر روزنامه فروش صحبت کردی. تو اینا چیزی به درد خوری هست؟ این چیزیه که ما خیال داریم کشف کنیم سرباز. من فکر کردم بهتره بیام بهتون بگم. اگه به اون مرد فرانسوی توجه کنین حتما به نتیجه میرسیم. دیروز ساعت 11 اون از هتل ادلفی خارج شده، یعنی 1 ساعت قبل از حرکت ترن از ایستگاه پدینگتون و تا بعد از ساعت 10 شب برنگشته و هیچ کس هم نمیدونه اون تمام روز کجا بوده. در حال ما اونو امروز در حالی که خیال داشت با ترن خودشو به کشتی برسونه دستگیر کردیم تا چند سوال ازش بکنیم. اون حالا تو اداره پلیسه. این روزنامه‌ها هیچ ربطی به این ماجرا ندارن بارو. نه سرباز راست. وقتی بفهمیم مدام کرینگتون چرا اینقدر به پیدا کردن روزنامه چاپ بعد علاقه داشته، اون وقت خواهیم فهمید چرا کشته شده و کی قاتلشه. یکی دیگه بده. فکر میکنم بتونم بدم آقای کرینگتون، متاسفم. منظورت از این که فکر نمی کنی بتونی چیه؟ خب یه دلیلش اینه که به سلامتی شما علاقه‌مندیم و دلیل دیگهش اینه که مبلغ صورت حساب بالا میره. شما کی هستین؟ آرتور هستین. میدونی این آقا چرا با من مخالفت میکنه آقای هستین؟ نمیدونم، شاید دلیلی داره که نمیخواد به من بگه. در مورد مسابقه اسطوانی هر سوالی داری جواب بده. درباره اسطوانی با من حرف نزن. اسباب. با این حال حاضرم بگم روی هایلند شرط بستی. بله درسته، این کارو کرد. من از آدمایی مثل تو متنفرم. خیلی سطحی فکر میکنیم. من اگه بودم روی رایزین استار شرط میبستم. اون بهترین اسبیه که من دیدم. مسابقه اسطوانی حساب کتابی ندارم. منم بدشانسم. اگه نتیجه مسابقه دیروز رو میخوندی شوکه میشه. شوکه؟ میدونی من چرا اینجا هستم؟ سالها پیش یه رفیق داشتم که برای درد دل به اینجا میومد. I don't want to sit here drinking. هر کسی غم و غصه خودشو داره. که روی اون شرط بستی. بله، به من توصیه شد. من واقعا از کسانی که توصیه قبول میکنم بدم میاد. ما چه You're a good chap, though. You've got to be fair. گرم چطور فهمیدین که من نتیجه رو توی روزنامه خوندم؟ خودتون گفتین به محل مسابقه نرفتین. من این نگفتم. شما آدم خوبی هستین. خب متاسفانه من از مسابقه اسطوانی صدمه دیدم. اگه من پول داشتم اونجا میتونستم موفق بشم. چه میشه کرد؟ کسی رو ندارین که برین ازش سرمایه بگیرین؟ باید بگم که الان ندارم. نمیخوام دربارش حرف بزنم. تقاضای ملاقات با کنسول فرانسه را دارم. هر چیز به موقعش. این اتفاقی که افتاده خیلی مهمه. من درباره قتل خانم کرینگتون چیزی نمیدونم. واقعا متعجبم. فعلا چیزهایی که اینجا هست برای من مهمتره. آقای هالیدی اومدن قربان. بگید بیان تو. آقای هالیدی. آقای هالیدی، با شما احساس همدردی میکنم. کنت میگن آخرین باری که دختر شما رو دیدن موقعی بوده که در سوایی با ایشون چای خوردن. بله اون با دخترم چای خورده. ولی چیز جالب اینه که اینها همراهشون بوده. تضمین نامه.
متاسفانه کنت نمیخوان به ما بگن چه نوع معامله‌ای باعث شده ایشون اسناد وفاداری به ارزش 20,000 پوند رو با خودشون به انگلستان بیارن و بعد از 3 روز بخوان اونها رو به پاریس برگردونن. ظاهرا از اونا به عنوان وثیقه استفاده میکرده. وثیقه برای چی؟ این به بانک من مربوط میشه. اینطور نیست، بانک چیز دیگه میگه. من بهشون تلفن زدم، اونا خیلی میل دارن با شما صحبت کنن. درباره کدوم بانک صحبت میکنی؟ بانک بین المللی پاریس. صبر کنین. من فهمیدم اون از وثیقه چه استفاده ای میخواسته بکنه. 10 روز پیش یه نفر شاعری رو سر زبان انداخت که گزارش زمین شناسی درباره یکی از معادن من منفی بوده. در نتیجه ارزش سهام پایین آمد و حسابی به من لطمه زد. بعد از اون شایعه مسخره هر سهم رو تقریبا به قیمت 3 شلینگ خرید و امروز که شایعه برطرف شده هر سهم رو به قیمت 20 شلینگ به این فروخته. ترتیب موفق شده 100,000 پوند منفعت بکنه. این یک کلاهبرداری محسوب میشه. کلاهبرداری؟ چه کلاهبرداری؟ یک خرید فروش عادی. عجیب نیست که شما انقدر مشتاق به دست آوردن روزنامه‌های چاپ دیروز بودین. روی اسب رایزین استار شرط بندی میکنه. بعدن وقتی میفهمه اون اسب برنده نشده از فلورانس تقاضای قرض میکنه که بهش نمیده. طرف اعتراف کرد پارو. میدونستم. چیزی که اون روش حساب می‌کرد این بوده که اگه خرید فروش سهام با شکست روبرو بشه فلورانس بهش کمک نه کنه. اون پولاشو تو شرط بندی از دست داده. با چی دارین صحبت می‌کنید؟ کارینگتون اون واقعا بیچاره شده. ربطی به این مسائل نداره. لطفاً دوستان من اجازه بدید. چطور امکان داره من بتونم درباره نظریات مبتکرانه شما قضاوت کنم وقتی نتونم یک کلمه از حرفاتون رو بفهمم؟ آقای سربازرس، اینطور که من فهمیدم عقیده شما اینه که کنت روشفور خیال داشته از خانم کرینگتون به عنوان پشتیبان استفاده کنه. اگر معامله سهام دچار اشکال میشد اون از خانم کرینگتون پول قرض میکرد تا بتونه وثیقه خودش رو آزاد کنه. اعتراف کرد خودش. ولی معامله دچار اشکال نشد، درسته؟ بنابراین چرا کنت باید به خاطر جواهرات مرتکب قتل بشه؟ و اما هستینز، نظر شما اینه که وقتی آقای کرینگتون خبردار شد اسبی که روش شرط بندی کرده برنده نشده از زنش تقاضای پول کرد تا بتونه از تهدید دلال‌های شرط بندی خلاص بشه و چون پول بهش نداده به خاطر جواهراتشون رو کشته. کاملا درست. پس به من بگو استینز، چرا آقای کرینگتون به گوشه‌ای در یک رستوران پناه میبره و با خودش حرف میزنه؟ قطعاً به خاطر فرار از دست دلال‌های شرط بندیه. این نتیجه گیری درسته؟ نه، اینجور نتیجه گیری های عجولانه فایده ندارن. نظم و روش بررسی درست میتونه ما رو راهنمایی کنه. خب من پرونده های قابل تحسین خانم لمون رو بررسی کردم. خب آقای سربازرس، با 4 نفر از بهترین افرادتون در ساعت 9 در این محل به ما ملحق بشید. جواهراتو که پیدا کنید قاتلا پیدا میکنید. داره چیکار میکنه؟ هیچی. حالا داره در میزنه. خب در باز شد. اون رفت تو. دلم خواست میدونستم اون چه نقشه تو کلشه. درست نمیدونم شما برای چی اومدین اینجا آقا؟ یکی از دوستانم گفت با شما تماس بگیر. یه دوست؟ کدوم دوست؟ اون ترجیح میده ناشناس بمونه. راستی؟ من به دوستانی که ناشناس هستن هیچ اهمیتی نمیدم. دوست من میخواد مقداری جواهر بخره. مغازه جواهر فروشی زیاده.
به نظرم شما هم جواهر فروش هستی. شما آدم باهوش هستید مسیو. بسیار خوب. شاید چیزی درباره سرقت جواهرات شنیدین. جواهراتی که از ترن سریاسر پلیموت سرقت شده. به اینجور چیزا توجهی ندارم. شما آدم عاقلی هستید آقا. اون جواهرات خون‌آلودن. همین فروختن اونا رو مشکل میکنه. تو یه کوتوله مسخره به نظر میای. اهل کجایی؟ مونتنگرو؟ لهستان؟ بلژیک. مسیو مکنزی. میدونید اون جواهرات رو باید خورد کرد. نگیناشو در آورد. کسی که بخواد اونا رو بفروشه اگه بتونه به 1/6 قیمت واقعیشون بفروشه شانس برده. من نمیفهمم مقصود شما از این حرفا چیه مسیو. سردار نمیارم. دوست من یک کلکسیونر جواهراته. اون آدم ایرادگیری نیست. براش اهمیتی نداره که جواهرات به شکل اصلی خودشون بمونن. حتی ترجیح میده اونا. امیدوارم دست نخورده به دستش برسه. شما اینجا را عوضی اومدین. این حرفایی رو که میزنین برای من هیچ معنی نداره. بسیار خوب. متاسفم که نتونستم کمکی به شما بکنم. آدم ها گاهی آرزوهای بی خودی دارن مسیو. چی شد پوارو؟ خودشه. هرگونه اطلاعی رو از سرقت انکار میکنه ولی یه مدرک در جا لباسش بود. لباسی که شبیه لباس مدام کرینگتون بوده موقع قتل. اون چه احتیاجی به یه کت زنانه؟ برای اینکه هم دستشون رو تنش کنه. نمیدونستم اون شریک البته که داشته. به همین وسیله من تونستم پیداش کنم. بسیار خوب بریم بچه‌ها. پلیس درو باز کنید. درو باز کنید. خب بشکنیدش. ایشون شما رو نمیپذیرن. میخوام چند کلمه با شما صحبت کنم آقای علیدی. وقتی دخترم زنده بود دوست نداشتم بیا اینجا. حالا که اصلا دلم نمیخواد. دلتون بخواد یا نخواد اصلا برای من اهمیتی ندارن. شما اصولا نباید وجدان راحتی داشته باشین. اگه بین من و فرانس قرار نمیگرفتین این وضع وحشتناک به وجود نمیومد. تنها چیزی که بین تو و فلورانس قرار گرفت خصوصیات اخلاقی تو بود. اون فهمید تو چه جور آدمی هستی. نه اون منو اونطور که شما میخواستین شناخت. چون تو کارش دخالت میکردیم. بله کاری داشتی؟ آقای سربازرس از اسکاتلند یارد و چند نفر دیگه قربان. مجبوریم در این باره صحبت کنیم؟ متاسفانه باید این کارا بکنیم آقای حلیمی. ناراحت کننده است. بسیار خوب ادامه بدی. من هنوز نفهمیدم قضیه روزنامه چیه. منم اول نفهمیدم دوست من.
چرا باید فلورانس اونطور برای پیدا کردن روزنامه بیتاب باشه؟ خواهش میکنم مامزل. شاید کسی که همراهش بوده مردی بوده که برای با خبر شدن از نتیجه یک مسابقه اسب‌دوانی بیتاب بوده. متشکرم مامزل. شایدم کسی که همراهش بوده مردی بوده که با بیتابی میخواسته از نرخ ارزش سهام در هنگام تعطیلی بازار بورس با خبر بشه. عجیبه. من به مغزم فشار آوردم و سلولهای کوچک خاکستری مغزم رو تکون دادم. برای چی فلورانس کرینگتون اینطور با بیتابی میخواسته روزنامه گیر بیاره؟ خب جوابش چی بود؟ جوابش دوست من اینه که اون نمیخواسته. وقتی چنین ایده‌ای به فکرم رسید حقیقت بلافاصله برام آشکار شد. من میدونستم که فلورانس به خاطر جواهراتش به قتل رسیده و همچنین درباره مردیم که اونو کشته یه چیزی میدونستم. چی میدونستی؟ میدونستم مردی که من دنبالش میگشتم باید یک دزد خیلی سنگدل باشه، کسی که قادر باشه مرتکب قتل بیرحمانه یک زن جوان بیگناه بشه. در نتیجه پرونده های ردیف شده خانم لمون رو ورق زدم. چی پیدا کردم؟ سابقه یک دزد جواهر به نام مکنزی. نقشه طرح میشه که باعث بشه همه فکر کنن دزدی جواهرات دلیل اصلی جنایتی که قرار انجام بگیره نبوده. این رنگ واقعا بهت میاد. فلورانس کرینگتون با جواهراتش تنها و بیپناه با ترن سری و سیر داره مسافرت میکنه. آقای مکنزی هم در ایستگاه پدینگتون سوار ترن شده. به محض اینکه ترن به ایستگاه بریستول نزدیک میشه مکنزی میره به طرف کوپه او. ترن به ایستگاه بریستول میرسه. آقای مکنزی از ترن پیاده میشه، در حالی که نه تنها جعبه جواهرات بلکه چمدانای خانم کرینگتون هم داره حمل میکنه. خب اگه کسی هنگام خارج شدن ترن از بریستول به واگن‌ها نگاه میکرده میدیده که خانم کرینگتون زنده و سلامته. در ایستگاه راه آهن وستون ظاهرا ایشون بوده که از ترن پیاده شده و روی سکوی ایستگاه برای به دست آوردن چاپ دیرتر یک روزنامه جنجال به پا کرده. این خانم فقط منظورش این بوده که بعداً روزنامه فروش ایشون رو به یاد بیاره. یه لحظه صبر کن. پاتولوژیست گفت اون خانم قبل از رسیدن ترن به وستون شاید هم قبل از بریستول کشته شده. دقیقاً همینطوره. خب چطور چنین چیزی ممکنه؟ باید فکر کنیم یه روح بوده؟ نه ما قبول نداریم. اون خانم فلورانس نبوده که دیده شده با ترن به وستون میره. همچنین اون خانم فلورانس نبوده که در ایستگاه راه آهن وستون جنجال به پا کرده، بلکه شریک جرم آقای مکنزی بوده که کت آبی مشابهی پوشیده بوده. کشتن یک هم نوع شرم‌آور دوستان، ولی چنانچه با خشونت و چاقوی یک جنایتکار بیرحمانه صورت بگیره زننده ترین نوع جنایته. مثل یه خانم تمام عیار شدی. دیدن چشمای قربانی در حالی که به شما خیره شده و از همه مهمتر دیدن محل فرو رفتن نوک چاقو در بین دنده ها.
میدونید شریک جرم سنگدل آقای مکنزی زنی به نام گریس کید که وقتی به استخدام مادام کرینگتون در اومد اسمش بوده جین میسون. بگیر مامازل، آیا حتما لازم بوده که یک زن بدبخت بیچاره که هرگز کوچکترین اذیتی به شما نکرده کشته بشه؟ هیچ راه دیگه ای وجود نداشته که شما احتمال اون جواهرات میتونستن زندگی ما رو تا آخر عمر تأمین کنن. باید از فرصت استفاده میکردیم. بسیار خوب، کافیه. از اینجا ببریدش. فلورانس بیچاره، فلورانس بیچاره عزیز. جعبه جواهرات رو در منزل مکنزی پیدا کردیم قربان. جعبه مال من نیست. من میدونم دخترم تو وصیت‌نامه‌اش چی نوشته. جواهرات مال اونه. نه من اینا رو نمیخوام. من نمیخوام از مرگ فلورانس استفاده مادی ببرم. خیلی غم انگیزه. خیلی غم انگیزه. فکر میکنم حالا دیگه موقعی رفتنه. اینطور فکر میکنین؟ ممکنه شما یه قاتل نباشین کانت، ولی هنوز یک کلاهبردارین. باید بریم به اسکاتلند یارد. آقای پواروی عزیز، میخواهم به خاطر کمکی که در این ماجرای غم انگیز به من نمودی تشکر کنم. برخورد منطقی و آرام شما با مسئله قتل دخترم در بدترین لحظات ناامیدی باعث آرامش من شد. امیدوارم در آینده بتوانم از این واقعه درس بگیرم و شاید انسانی منطقی شوم. من به زادگاهم برمیگردم، به سوی خاطرات ایام گذشتم و به دوستان قدیمیم روی میآورم تا خاطرات تلخ مرگ دخترم را تحمل کنم. بیچاره آقای حریده‌ای تو کاغذش نوشته میخواد برگرده به استرالیا. میخواد سعی کنه غم و غصه‌ش رو با دیدن دوستان قدیمیش فراموش کنه. سخاوت ایشون خیلی بیش از اندازه است خانم لمون. مرد بیچاره. دانلود بروزترین فیلم ها و سریال های دنیا در رسانه اینترنتی نایت مووی. آدرس ثابت سایت ما www.nightmovie.net